قبل از اینی که برنامه رو شروع کنیم خواستم یک توضیح بدم که ما طبق روال معمول باستانشناسایی که توی سایت هایی که معرفی میکنیم کار کردن اطلاعاتشون رو در اختیار شما میذاریم. در تپه زاغه مهمترین باستانشناسایی که کار کردن آقای دکتر عزت الله نگهبان هستش و آقای دکتر شهمیرزادی. ما آقای دکتر عزت الله نگهبان رو در برنامه چهارممون در جلسه گفتار چهارممون در مورد شهر سوخته معرفی کردیم. آقای دکتر شهمیرزادی رو هم در جلسه پنجم در رابطه با جیرفت معرفی کردیم. لذا برای اینکه اطاله کلام نشود رجوعتون میدیم به اون برنامه ها و نگاه کنید. اما در امروز در رابطه با تپه زاغه در خدمتتون هستیم. فرانس باز پدر انسانشناسی آمریکایی درباره اهمیت مطالعه تاریخ و انسانشناسی در مقدمه کتاب Anthropology and Modern Life میگوید در نگارش این کتاب مقصود من آن بوده است که نشان دهم برخی از ریشه دارترین باورهای زمان ما اگر از چشماندازی گسترده تر نگریسته شوند در واقع چیزی جز پیش داوری نیستند و اینکه شناخت انسانشناسی به ما امکان میدهد با آزادی فکری بیشتری به مسائل و مشکلاتی که تمدن ما با آنها روبروست بنگریم. این جمله از فرانس بواس یکی از بنیانهای بنیادی در انسانشناسی تاریخی است، زیرا بواس به صراحت میگوید بدون شناخت تاریخی و فرهنگی انسانها باورهای امروزی ما میتواند صرفاً پیش داوری باشد. او مطالعه تاریخ و انسانشناسی را ابزار آزادی اندیشه، نقد تمدن مدرن و فهم عمیق جامعه می‌داند. با درود بر علاقه‌مندان به تاریخ کهن سرزمین ایران، امروز جمعه 17 بهمن ماه سال 1404 برابر با جمعه 6 فروردین 2026 است. این جلسه 22مین جلسه از سلسله سخنرانی‌های ناگفته‌های تاریخ ایران است که به تپه زاغه واقع در دشت قزوین اختصاص دارد. در جلسه آتی ما به تورنگ تپه خواهیم پرداخت که در شمال شرقی شهر گرگان در استان گلستان قرار دارد. تورنگ تپه با 7000 سال قدمت یکی از غنی‌ترین و قدیمی‌ترین سایت‌های باستانی شمال ایران به شمار می‌رود. اما در مورد تپه زاغه، تپه زاغه گنجینه‌ای از گذشته ایران است و اگر بخواهیم درباره آن سخن بگوییم باید مطرح سازیم که این مکان یکی از محوطه‌های باستانی بسیار جذابه که نشان می‌دهد اجداد ما چطور زندگی می‌کردند. تپه زاغه در دشت قزوین، استان قزوین ایران قرار داره و بخشی از فلات مرکزی ایران به شمار می‌رود. این تپه یک سکونتگاه قدیمی شهری است که حدود بین 1.5 تا 2 هکتار بخش مسکونیش وسعت داره و نزدیک سایت‌های دیگری مثل تپه قبرستان و سگزآباد قرار داره. فکر کنید هزاران سال پیش مردم اینجا برای خودشون خونه می ساختن، کشاورزی می کردن و حتی سیستم های اداری ساده‌ای داشتن. در این پیشگفتار می خواهم سیستم های اداری رو، معماریشون و قدمتشون و یافته ها و اهمیت این تپه رو در فلات مرکزی ایران در اختیار شما قرار بدم. این گفتار بر مبنای اطلاعاتی است که از منابع معتبر به دست آورده و بر مبنای آن صحبت می‌کنیم. تپه زاغه حدود 5300 سال قبل از میلاد تأسیس شده و تا حدود 4350 قبل از میلاد مسکونی بوده. اما کاوش‌های جدیدتر نشون میده که فعالیت‌ها از حدود 5370 تا 5070 قبل از میلاد شروع شده و تا 4460 و تا 4420 قبل از میلاد ادامه داشته.
این یعنی دوران کالکولیتیک انتقالی که بین نوسنگی و عصر مس قرار داره. جالبتر اینه که توکن های گلی که اشیاء کوچکی بود که اینا رو برای شمارش و کلکولیشن استفاده میکردن، این توکن ها وقتی که پیدا شد نشون داد که قدمتشون به حدود 6000 سال قبل از میلاد برمیگرده. یعنی 2 دوره سکونت در این منطقه وجود داشته، یکی خیلی قدیمی تره و اصلیه، یعنی حتی ابزارهای سنگی از حدود 7000 سال قبل از میلاد هم در اینجا پیدا شده، مثل ملات سنگی. اولین کاوش ها در دهه 1970 میلادی توسط تیم دانشگاه تهران به رهبری زنده‌یاد عزت‌الله نگهبان انجام شد و در سال 2001 دوباره توسط ایشون حفاری ها انجام شد. این تاریخ ها از آزمایش های رادیو کربن به دست آمده و نشون میده تپه زاغی یکی از قدیمی ترین روستاهای سازمان یافته در ایران به شمار می رود. تپه زاغی فقط یک تپه خاکی نیست، شواهدی از زندگی پیشرفته دارد. مثلا ساختمان نقاشی شده در اونجا آقای دکتر نگهبان پیدا کردن که 11 در 7 متر طول و عرضش، با دیوارهای گچی قرمز، نقاشی سیاه سفید از بز کوهی. این ساختمان احتمالاً مکان مقدسی بوده، شاید برای زایمان زنان یا مراسم، چون داخلش نیمکت، اجاق و تزیینات خاصی داشته. 23 گور بزرگسال و نوزاد در این محوطه پیدا شده که داخلشون اشیاء محلی و وارداتی مثل صدف، فیروزه و مهره‌های زیادی بوده. این نشون دهنده تمایز اجتماعی و تجارت با مناطق دیگه است. زنها در گورها با جواهرات غنی دفن شدند که بیانگر نقش مهمشون بوده. علاوه بر این توکن‌های گلی در شکل‌های مختلف، هرم، دیسک، استوانه پیدا شدند که برای شمارش کالا مثل خروجی سفالگری استفاده می‌شده. این یعنی یک سیستم اداری اولیه، حتی قبل از اختراع خط. کوره‌های سفال، ابزارهای تولید، چرخ ریسندگی برای پارچه و باقی مانده حیوانات مثل گوسفند، بز، گاو، غزال و روباه نشون میده که اقتصادشون بر پایه کشاورزی، دامداری و شکار بوده. شیر حیوانات هم رو هم مصرف میکردن. سفالهای نقاشی شده قدیمی که مربوط به حدود 6000 تا 5500 قبل از میلاده در اینجا به دست آمده که شبیه به سفالهای تپه سیلک و حتی مهرگره در پاکستان و جیتون در ترکمنستانه. یعنی یک ارتباط فرهنگی گسترده میان زاغه و این مناطق وجود داشته. از نظر اهمیت باستان شناختی تپه زاغه کمک میکنه بفهمید چطور جوامع نوسنگی به سمت پیچیدگی بیشتر رفتن. اینجا یکی از مراکز اولیه تولید سفال چرخسازه که قدیمی ترین نوع در جهان به شمار میره و کارهای فلزکاری. باقی مانده های حیوانی بررسی شده توسط خانم مرجان مشکور نشون میده که نوسنگی تا عصر آهن اقتصاد دشت قزوین بر پایه دامداری و کشاورزی بوده. این سایت بخشی از خوشه سگزآباده که شامل تپه های زاغه، قبرستون و سگزآباده و نشون دهنده رشد جمعیت 3 برابری از نوسنگی دیرینه یا کالکولیتیک انتقالی. اما بعد از 3000 سال قبل از میلاد بسیار از سایت ها در این منطقه ترک شدند، احتمالاً به خاطر خشکسالی، زلزله و یا تغییرات آب و هوایی. سوال این است جایگاه تپه زاغه در فلات مرکزی ایران چه بوده است؟ فلات مرکزی ایران که شامل دشت‌های قزوین، تهران و کاشانه منطقه نیمه خشکه با منابع آب محدود. تپه زاغه بخشی از شبکه‌های غیر متمرکز روستاهای کوچکی که بدون سلسله مراتب بزرگ اداره می‌شدند، برخلاف مناطقی مثل کوپ داغ در ترکمنستان که شهرهای بزرگ ساختند. اینجا به خاطر محدودیت‌های زیست محیطی مثل رودخانه‌های نامطمئن و فعالیت‌های تکتونیکی شهرنشینی بزرگ اتفاق نیفتاد. اما تجارت اشیاء نادر مثل سنگ‌های قیمتی، فناوری‌ها، متالورژی، سفال رونق داشته و تمایز اجتماعی رو بدون قدرت مرکزی افزایش میداده. این شبکه‌ها در هزاره پنجم رشد کردند با تولید تخصصی مثل سفال چشمعلی که هویت مشترکی میساخت، اما بعد از 3000 قبل از میلاد فرو پاشیدند. تپه زاغه نشون میده فلات مرکزی یکی از ستون‌های تحول فرهنگی در هزارهای ششم تا چهارم قبل از میلاد بوده.
با تاثیر از زاگرس و ارتباط با بین النهرین و آسیای مرکزی. مثلا مجسمه های گلی که در اینجا در واقع به دست آمده نشون میده که جریان فرهنگی که پیشتر آمده تمدن دره سند بوده شباهت داره بین این در واقع پیکره هایی که در زاغه به دست آمده و در آنهایی که در مهگره بلوچستان به دست اومده. در نهایت تپه زاغه مثل یک پنجره به گذشته است که نشون میده ایرانی های باستان چطور از شکارگری به کشاورزی و جامعه پیچیده تر حرکت کردن بدون اینکه به حکومت های بزرگ برسن. این مکان اهمیتش در اینه که کمک میکنه بفهمیم چرا برخی جوامع رشد کردن و برخی نه و جایگاهش در فلات مرکزی به عنوان یکی از مراکز اولیه تحول فرهنگی چه بوده است. اما در مورد موقعیت جغرافیایی تپه زاغه، تپه زاغه که در دشت قزوین قرار داره بخشی از فلات مرکزی ایرانه و موقعیت دقیقش نزدیک روستای حیدرآباد و سگزآباد در جنوب استان قزوینه. این تپه بخشی از حوشه سگزآباد هست که شامل همونطور توضیح دادیم تپه‌های زاغه، قبرستان و سگزآباده و نشون دهنده یک سری سکونتگاه‌های باستانی در این منطقه است. در تقسیمات اداری جدید تپه زاغه به دهستان سگزآباد بخش مرکزی شهرستان بوئینزهرا در استان قزوین تعلق داره. بوئینزهرا یکی از شهرستان‌های جنوبی استان قزوینه، نزدیک به مرز با استان‌های مرکزی و البرز قرار داره. فاصله در واقع تپه زاغه تا شهر قزوین حدود 50 تا 60 کیلومتره. فاصلش تا کرج حدود 87 کیلومتره و تا تهران حدود بین 128 تا 140 کیلومتر است. اقلیم منطقه نیمه خشک با آب و هوای قاره‌ای، زمستون‌های در واقع سرد و خشک و تابستون‌های گرم. بارش سالانش هم حدود 232 میلیمتر در سال هست. بادهای غالبش هم از شمال غرب میوزن و این اقلیم به خاطر موقعیتش در جنوب البرز و فلات مرکزی ایران باعث شده که زمستون‌های برفی و تابستان‌های معتدل داشته باشه. ارتفاع تپه زاغه از سطح دریا حدود 1230 تا 1300 متر می باشه. ارتفاع خود تپه 6 تا 7 متر از سطح زمین اطرافشه، چون خاک بک حدود 6 متری سطح فعلی تپه به دست آمده. لایه‌های بالایی مربوط به هزاره پنجم قبل از میلاده. برخی منابع هم ارتفاع کمتری رو اختصاص دادن، شاید هم به خاطر فرسایش باشه. مساحتش حدود 40,000 متر مربع، 2 هکتار مسکونی، 2 هکتار غیر مسکونی، هرچند بعضی تخمین ها هم بیشتر این رو اعلام کرده که یک ابعادی به 210 تا 145 متر رو براش گزارش داده. اما در مورد در واقع ثبت این تپه زاغه در آثار ملی ایران، تپه زاغه در سال 1381 هجری شمسی معادل 2002 میلادی در فهرست آثار ملی ایران به ثبت رسیده. شماره ثبتش هم 7595. این ثبت توسط سازمان میراث فرهنگی انجام شده و هدفش حفاظت از این محوطه باستانی بوده، چون فعالیت‌های انسانی مثل ساخت مرغداری در سالهای اخیر به این محوطه متاسفانه آسیب زده. ویژگی‌های کالبدی و کلیدی که باعث ثبت این اثر در فهرست آثار باستانی شده عبارتند از اینی که قدمت بالایی داره. این محوطه به هزارهای ششم و هفتم پیش از میلاد برمیگرده. معماری پیشرفته‌ای داره. کشف 22 خانه خشتی با جهتگیری‌های هماهنگ با بادهای محلی شمال شرقی به جنوب غربی، دیوارهای درجه داره، سقف‌های مسطح با تیر چوبی و کاگل و ساختمان منقوش یا ساختمان نقاشی شده که گفتیم توضیح دادیم در موردش که دارای نقاشی‌های قرمز گچی و سیاه و سفید از بز کوهیه. یافته‌های فرهنگی در اینجا مهمه که توکن‌های گلی برای سیستم‌های حسابداری اولیه بوده. سفال‌های نقاشی شده
در اونجا مانند سیلک و مهرگره، ابزارهای سنگی، باقیمانده‌های حیوانات مثل گوسفند، بز، زغال و گورهای با اشیاء وارداتی مثل فیروزه و صدف که نشون دهنده تجارت و تمایز اجتماعی. همچنین دفن کودکان در زیر خانه‌ها و بزرگسالان در محوطه یا بعضیشون در زیر خانه‌ها بیانگر آداب تدفین خاصی بوده و در واقع این تپه به اطلاعات بسیار ارزنده‌ای رو در مورد سکونت انسان‌ها در فلات مرکزی ایران به دست ما میده. اما معنی در واقع تپه زاغه چیه؟ بر اساس بررسی‌های زبانی و تاریخی تپه زاغه نام پارسی است که از دو بخش تشکیل شده. تپه که در باستانشناسی به معنی تل یا توده خاکی هستش، یا به انگلیسی تل یا ماند و اغلب برای سایت‌های باستانی استفاده میشه، و زاغه که ریشش به زاغ برمیگرده. زاغ در پارسی به معنای نوع کلاغ است و زاغه میتواند به معنای لانه کلاغ یا مکان کلاغ‌ها باشد. در برخی زمینه‌ها زاغه به معنای کلبه کوچک، آغل یا حتی محله فقیرنشین هم ازش استفاده می شده. اما در مورد این تپه باستانی احتمالاً به معنی تپه کلاغ یا تل کلاغی است. حالا چرا به این نام خوانده میشه؟ منابع تاریخی و باستان شناختی مستقیما دلیل خاصی ذکر نکردن، اما به نظر می رسد این نام محلی باشه که از ویژگی‌های طبیعی منطقه گرفته شده. مثلا ممکنه به خاطر وجود تعداد زیاد کلاغ‌ها در دشت قزوین یا شکل تپه که شبیه لانه کلاغ بوده انتخاب شده باشه. این تپه نامش احتمالاً از گویش محلی مردم منطقه آمده، نه از اهمیت باستان شناسیش. در متون قدیمی تر مثل گزارش‌های کاوش دانشگاه تهران فقط به عنوان تپه زاغه اشاره شده بدون ذکر علت این نام. اینم اون مرغداری است که سمت چپ تپه، اون دایره که موقعیت تپه است و اون حریم در داخل حریم تپه آمده زده شده. اما در مورد جمعیتش، برای رسیدن به تعداد جمعیت ابتدا باید مساحت این محوطه مشخص بشه. گفتیم که تپه زاغه مساحتش تقریبا حدود 4 هکتاره. باستانشناسان میان بررسی میکنن که چند درصد از این مساحت واقعا مسکونی بوده، چند درصد انبار، مسیر، حیات یا فضای باز بوده. مثلا اگر از 4 هکتار فقط 2 هکتار مسکونی باشه، محاسبه جمعیت بر اساس این 2 هکتار انجام میشه. مرحله بعدی شمارش خانه ها و ساختمان هاست. در کاوش‌های زاغه حدود 20 تا 25 خانه خشتی شناسایی شده. این خانه ها اغلب اندازه و طرح مشابه دارن و گاهی هم چند اتاقه بودن. هر خانه به عنوان واحد سکونت یک خانوار در نظر گرفته می شود. سپس تعداد افراد هر خانه محاسبه میشه. باستانشناسا از مطالعات انسان شناسی و مقایسه با جوامع نوسنگی و مسنگی معمولا تعداد افراد هر خانه را بین 4 تا 8 نفر در نظر میگیرند. این عدد میتواند بسته به اندازه خانه و موقعیت اجتماعی متغیر باشد. فرمول به این ترتیب استش که ما تعداد افراد در هر خانه رو در تعداد خانه ضرب میکنم و جمعیت اونجا در میاد که اگر ما 20 نفر واحد مسکونی بگیریم و 5 نفر در هر واحد بگیریم، جمعیتش میتونه که 100 نفر باشه. ولی اگر تعداد در هر خانه رو که بین 4 تا 8 نفر بوده در نظر بگیریم و گزینه بالا رو انتخاب کنیم، میتونه که این جمعیت 80 باشه، 160 باشه و در کمترین حالت 80 تا 80 نفر در اینجا زندگی میکرد. اما در مورد کاوش‌های اولیه تپه زاغه همونطور که گفتیم زیر نظر دانشگاه تهران و مؤسسه باستانشناسی دانشگاه تهران انجام شد و تمرکز روی لایه‌های معماری ساختمان نقاشی شده معروف ساختمان منقوش یا معبد، گورها و اشیاء مثل توکن‌های گلی بود. این دوره حدود 20 فصل کاوش داشت، اما عمدتاً در سالهای اولیه متمرکز بود. در 1349 شمسی تا 1330 معادل 1370 میلادی اولین فصل کاوش‌ها توسط آقای دکتر عزت‌الله نگهبان مدیر مؤسسه باستانشناسی دانشگاه تهران شروع شد
نگهبان سایت ها رو بررسی کرده، گودال های آزمایشی حذف کرد تا عمق لایه ها رو بفهمه. تا حدود 6 متر زیر سطح زمین رفتن. 19 توکن گلی پیدا شد. این کاوش ها بخش از پروژه بزرگ دشت قصری بود. در سال 1150 تا 51 شمسی، یعنی 1971 تا 1972 میلادی، ادامه کاوش ها توسط زنده یاد دکتر نگهبان با همکاری دکتر صادق ملک شهمیرزادی انجام شد که حدود 1050 متر مربع حفاری شد. 16 واحد مسکونی از جمله واحد نقاشی شده رو پیدا کردن. گورهای غنی کشف شد. 18 توکن در سال 1151 هم علاوه بر توکن‌های قبلی به دست آمد. دکتر شهمیرزادی پایه‌نامه دکتراشو بر اساس این کاوش‌ها نوشت و سایت و عنوان روستایی از هزاره ششم بیش از میلاد توصیف کرد. در سال 1152 شمسی معادل 1973 میلادی، آخرین فصل پیش از انقلاب توسط دکتر نگهبان و دکتر شهمیرزادی انجام شد. 14 توکن دیگه پیدا شد و لایه‌های پایین‌تر دوره نوسنگی کلکوتا، دوره کلکولیتیک انتقالی بررسی شد، ولی کاوش‌ها به خاطر انقلاب متوقف شد. در این دوره هیچ همکاری خارجی مستقیم در تپه زاغه گزارش نشده، اما در دشت قزوین تیم‌های بلژیکی، ژاپنی در دهه 1960 که معادل 1340 شمسی هستش، بررسی‌های در جنوب دشت بوین زهرا انجام دادند. کاوش‌های بعد از انقلاب، یعنی پس از سال 57 یا 1970 میلادی، با وقفه طولانی از سر گرفته شد. تمرکز روی بازنگری تاریخ‌گذاری اندازه سایت، مناطق صنعتی و زباله‌دانی و مطالعات چند رشته‌ای مثل رادیو کربن و جانورشناسی متمرکز بود. سازمان میراث فرهنگی نقش بیشتری داشت. در سال 1369 شمسی معادل 1990 میلادی کاوش‌های متناوب از سر گرفته شد، اما در مورد این کاوش‌ها جزئیات اندکی در دسترس است. سال 1373 تا 1374 شمسی کاوش‌ها توسط مرحوم صالحی از مؤسسه باستانشناسی دانشگاه تهران نزدیک ساختمان نقاشی شده در مرکز سایت آغاز شد. در سال 1380 شمسی معادل 2001 میلادی حسن فاضلی نشلی از دانشگاه تهران کاوش‌ها را شروع کرد و تا اندازه سکونتگاه، گاهنگاری و مناطق صنایع دستی رو تعیین کرد. این بخشی از پروژه بازنگری دشت قزوین بود. در سالهای 1383 و 1386 شمسی که معادل 2004 و 2007 میلادی گودال‌های افقی و عمودی حذف شد تا تمایز اجتماعی، لایه‌نگاری و مسائل گاهنگاری را روشن کنند. در سال 1390 شمسی 2011 میلادی فاضلی نشلی گودالی در 10 متر در 10 متر حذف کرد در منطقه جنوب سایت و لایه‌های خاکستر و خاک رس سوخته که غیر مسکونی بود برای زباله و صنایع رو پیدا کرد. در این کاوش‌ها 140 توکن دیگه کشف شد. در سال 1391 هم معادل 2012 میلادی ادامه کاوش‌ها توسط دکتر حسن فاضلی نشلی ادامه پیدا کرد. اشیایی مثل سرباره، مجسمه‌های شکسته، استخوان حیوانات و 47 توکن دیگه پیدا شد. این کاوش‌ها نشون داد سایت منطقه برای فعالیت‌های صنایع دستی و زباله بود. در سال 1392 شمسی 2013 میلادی کاوش‌ها توسط سلطانزاده و یوسفی روی معماری و فضاهای خانه‌ها در 12 لایه سکونت انجام پذیرفت. اما در مورد لایه‌نگاری و اون در واقع ادوار تاریخی که در این منطقه وجود داره، لایه‌نگاری تپه زاغه نشان دهنده سکونتی نسبتاً کوتاه اما متراکم است که در چند فاز ساختمانی و فرهنگی تداوم یافت و بیش از آن که با انباشت لایه‌های طولانی مدت روبرو باشیم، با بازسازی‌های مکرر معماری در یک بازه زمانی محدود مواجه است. در لایه‌های زیرین شواهد اولیه نوسنگی متأخر به دست آمد، یعنی در پایین‌ترین سطوح فرهنگی تپه زاغه
ما شواهدی از استقرارهای وابسته به نوسنگی دارای سفال شناسایی شد. این لایه ها از نظر ضخامت محدودند و بیش از آن که معماری گسترده ای را ارائه دهند از طریق بقایای پراکنده سفال، ابزارهای سنگی و بقایای زیستی شناخته می شوند. سفال های این بخش عمدتاً با خمیر گیاهی پخت ناقص و از نظر فنشناسی با نمونه های نوسنگی متأخر فلات مرکز ایران قابل مقایسه‌اند. برخی پژوهشگران این شواهد را نشانه از حضور یا تأثیر سنت‌های فرهنگی بیش از استقرار اصلی زاغه می‌دانند، هرچند سکونت پایدار و برنامه‌ریزی شده هنوز در این مرحله مشاهده نمی‌شود. از نظر زمانی این لایه‌ها احتمالاً به اواخر هزاره هفتم پیش از میلاد تعلق دارند، اما تاریخ گذاری مطلق مستقلی برای آنها در دست نیست و بیشتر بر قیاس‌های منطقی استوار است. اما لایه‌های اصلی سکونت یعنی دوره مسنگی انتقالی بخش عمده توالی لایه‌نگاری تپه‌زاغه به این دوره تعلق داره که در پژوهش‌های جدید از آن به عنوان مسنگی انتقالی یاد می‌شود. این لایه‌ها هسته اصلی سکونت در واقع در زاغه را تشکیل میدن و شامل چندین فاز ساختمانی پی در پی هستند. در این مرحله معماری خشتی منظم با نقشه‌های چارگوش، دیوارهای نسبتاً ضخیم و فضاهای عملکردی متمایز شناسایی شده است. وجود حیاط‌ها، اتاق‌های مسکونی، فضاهای انباری و مسیرهای عبوری نشان دهنده نوعی برنامه‌ریزی فضایی و سازمان اجتماعی فراتر از یک روستای ساده است. معروف‌ترین نمونه این دوره بنای موسوم به ساختمان نقاشی شده است که در موردش توضیح دادیم. تاریخ‌گذاری‌های رادیو کربن انجام شده بر نمونه‌های عالی به دست آمده از لایه‌های معماری زاغه چارچوب زمانی نسبتاً دقیقی برای این محوطه فراهم کرده. بر اساس این داده‌ها استقرار اصلی تپه‌زاغه حدود 5400 تا 4400 پیش از میلاد تداوم داشته. این بازه زمانی نشان می‌دهد که زاغه یکی از محوطه‌های کلیدی در فهم گذر تدریجی از نوسنگی به مسنگی در ایران مرکزی است و همزمان با تحولات مشابه در محوطه‌های چون چشم علی، سیلک کاشان 2 و مناطق غربی‌تر فلات ایران قرار دارد. یکی از مهمترین ویژگی‌های لایه مسنگی تپه‌زاغه کشف مجموعه از توکن‌های سفالی، مهره‌ها و اشیاء نمادین است که به عنوان ابزارهای اولیه مدیریت اقتصادی و اجتماعی تفسیر شدند. این اشیا که معمولاً در فضاهای خاص یا انباری‌ها یافت شدند نشان دهنده نوعی نظام ثبت و کنترل تولید و توزیع کالاهاست. حضور این عناصر در چارچوب لایه‌نگاری زاغه گواهی روشن بر پیچیده‌تر شدن روابط اجتماعی و اقتصادی در این دوره است و جایگاه زاغه را در میان محوطه‌های پیش درآمد شکل‌گیری نظام‌های اداری در خاور نزدیک برجسته‌تر می‌کند. در بالاترین بخش‌های تپه نشانه‌هایی از افول و رها شدگی تدریجی سکونت مشاهده می‌شود. این لایه‌ها بیشتر شامل بقایای تخریب شده معماری، پراکندگی سفال و نبود بازسازی‌های منظم هستند. به نظر می‌رسد پس از حدود اواسط هزاره پنجم پیش از میلاد تمرکز سکونت انسانی از تپه‌زاغه به محوطه‌های مجاور دشت قزوین به ویژه سگزآباد منتقل شده. این جابجایی احتمالاً با تغییرات زیست محیطی، اقتصادی یا اجتماعی در مقیاس منطقه‌ای مرتبط بوده است. اما در مورد یافته‌ها، مهمترین و شاخص‌ترین یافته‌های باستانشناسی تپه‌زاغه معماری خشتی منظم و برنامه‌ریزی شده آن است. خانه‌ها عمدتاً با نقش‌های چارگوش، دیوارهای ضخیم خشتی و کف‌های کوبیده ساخته شدند. این معماری نشان می‌دهد که ساکنان زاغه با اصول پایدارسازی سازه، تفکیک فضاهای داخلی و بازسازی‌های مکرر آشنا بودند. در میان این بناها ساختمان موسوم به بنای نقاشی شده هم اهمیت ویژه خودش رو دارد که در موردش صحبت کرد. یکی از چیزایی که در تپه‌زاغه به دست آمده سفال‌ها و تنوع فنشناسی و کارکرد آنها هستش. سفال‌های به دست آمده تپه‌زاغه از نظر فن ساخت، تزیین و کارکرد از مهمترین داده‌های فرهنگی محوطه به شمار می‌رود.
بخش سفال‌ها دستساز هستند با خمیر گیاهی که اون شاموت و پخت ناقص. ظروف ساده مصرفی در کنار نمونه‌های نقاشی شده با نقوش هندسی دیده می‌شود. سفال‌های زاغه از نظر سبک و سنت‌های سفال مرکزی در دوره مستنگی انتقالی همخوانی دارند و در این حال ویژگی‌های محلی مشخصی را نشان می‌دهند. وجود ظروف بزرگ ذخیره‌ای بیانگر در واقع ذخیره غلات، آب یا سایر محصولات کشاورزی است و نشان می‌دهد که اقتصاد زاغه فراتر از معیشت روزانه بوده و نوعی برنامه‌ریزی اقتصادی در آن جریان داشته. یکی دیگر چیزایی که در تپه زاغه مهمه و به دست اومده ابزارهای سنگی و فعالیت‌های اقتصادی هستش. مجموعه ابزارهای سنگی کشف شده در تپه زاغه شامل تیغه‌ها و ریز تیغه‌ها و خراشنده ها و ابزارهای مرتبط با درو و فراوری محصولات کشاورزی است. این ابزارها عمدتاً از سنگ‌های محلی ساخته شدند و نشان دهنده اقتصاد مبتنی بر کشاورزی و دامداری است. وجود ابزارهای درو همراه با بقایای گیاهان اهلی شده مانند گندم و جو حاکی از کشاورزی پایدار و سازمان یافته است. این یافته ها نشان می‌دهد که ساکنان زاغه نه تنها تولید کننده غذا بودند بلکه توانایی ذخیره و مدیریت منابع را داشتند. یکی دیگه از چیزایی که در اینجا کشف شده و بسیار مهمی بهش اشاره کردیم در رابطه با توکن ها هستش که این توکن ها یک شواهدی از نظام های اولیه اداری رو نشون میده. از مهمترین و بحث‌انگیزترین یافته‌های تپه زاغه توکن های سفالی کوچکی هستند. این اشیا که در اشکال هندسی ساخته شدن معمولاً به عنوان ابزارهای شمارش، ثبت یا کنترل کالا تفسیر می‌شوند. وجود توکن ها در زاغه نشان دهنده نوع نظام اداری ابتدایی است که پیش درآمدی و نظام‌های پیچیده‌تر ثبت اطلاعات در دورهای بعدی محسوب می‌شود. این یافته‌ها جایگاه زاغه را در مطالعات مربوط به شکل‌گیری مدیریت اقتصادی و اجتماعی در خاور نزدیک برجسته کرده و آن را در کنار محوطه‌های چون چوغامیش و تل عبید قرار می‌دهد. از دیگر چیزایی که در تپه زاغه کشف شده اشیاء نمادی و تزئینی هستند. در میانه یافته‌ها اشیاء تزئینی مانند مهره‌ها، آویزها و قطعات کوچک ساخته شده از سنگ یا سفال نیز دیده می‌شود. این اشیاء نشان دهنده توجه به جنبه‌های زیبایی شناختی و نمادین زندگی روزمره هستند. برخی از این اشیاء احتمالاً نقش هویتی یا آیینی داشتند و به تمایز اجتماعی افراد یا گروه‌ها کمک می‌کردند. از دیگر چیزایی که در تپه زاغه به دست آمده بقایای استخوان‌های جانوری کشف شده در تپه زاغه است که نشان می‌دهد دامداری به ویژه پرورش بز و گوسفند بخش مهمی از اقتصاد محوطه بوده. در کنار آن شواهد شکار نیز دیده می‌شود اما نقش آن در مقایسه با دامداری و کشاورزی محدود هست. این مجموعه داده‌ها نشان می‌دهد که اقتصاد زاغه ترکیبی از کشاورزی و دامداری و بهره برداری محدود از منابع طبیعی بوده و از ثبات نسبی برخوردار بوده. در مجموع یافته‌های باستانشناسی تپه زاغه تصویری روشن از یک جامعه روستایی پیشرفته در هزاره ششم پیش از میلاد ارائه می‌دهد. جامعه‌ای که با معماری برنامه‌ریزی شده، اقتصاد کشاورزی پایدار، نشانه‌های مدیریت اداری اولیه و عناصر نمادی و آیینی این ویژگی‌های تپه زاغه را به یکی از محوطه‌های کلیدی برای درک شکل‌گیری جوامع پیچیده در فلات مرکزی ایران بدل می‌سازد. یکی از چیزایی که در واقع تپه زاغه به دست آمده پیکرک گلی مادر در حال آغوش گرفتن کودک خود است که از مهمترین آثار هنری پیش از تاریخی کشف شده در ایران است. این اثر قدمت حدود 7000 سال دارد، متعلق به اواسط 3000 پیش از میلاد و تنها نمونه شناخته شده پیش از تاریخ ایران است که مادر و کودکش را به این شکل نمایش می‌دهد. این پیکرک در جریان کاوش‌های باستانشناسی در دشت قزوین به دست آمد و از یک بنایی که اشاره کردیم ساختمان
منقوشه است، در اون ساختمان این اثر به دست اومد. زمان کشفش هم در واقع حدود بین دهه 1350 تا 60 بوده، دهه 1970، اما تا سالهای اخیر به طور گسترده اینو به نمایش عمومی قرار نگرفت. این مجسمه جنسش از گل پخته است و همونطور که گفتیم مادری رو نشون میدهد که کودک خود را در بغل گرفته. سر مادر به صورت کشیده و تقریبا مخروطی شکل است. چشمهای مادر با شیارهای ساده نمایان شدن. کودک به صورت جداگانه از گلوله‌های گلی ساخته شده و سپس به پیکر مادر افزوده شده است. برخلاف حالت طبیعی، مادر با 4 دست نشان دهنده آن است که ممکن است نماد قدرت یا توجه به نمادی نمادین یا ایمانی باشد. این اصلا نه تنها نشان دهنده مهارت هنرمندان پیش از تاریخی در فرم‌دهی حجمی است، بلکه به وضوح حس عاطفی مادرانه را نیز منتقل می‌کند، موضوعی که در هنر پیش از تاریخ ایران بسیار نادر است. این پیکرک جزو مجموعه گنجینه‌ای موزه ملی ایران در تهران است و گاهگاه به نمایشگاه‌های ویژه به مناسبت گذاشته می‌شود. این اثر در سال 1401 2023 میلادی به مناسبت روز زن و روز مادر به صورت نمایش تک اثر در موزه ملی ایران به نمایش درآمد. این پیکرک از نظر انسانشناسی و تاریخ و هنر باستانی اهمیت ویژه‌ای دارد، چون شیء نمادین عاطفی انسانی را در واقع زمانی قدیم، بسیار قدیم نشان می‌دهد. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیرانتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر میکنم. اما در مورد سیستم آبیاری در این منطقه، دشت قزوین در واقع نظر اقلیمی در گذشته شرایط مرطوب‌تری از امروز داشته. وجود رودخانه‌های فصلی، آبراه‌های طبیعی یا مسیل‌ها و سطح بالاتر آب‌های زیرزمینی امکان بهره برداری از منابع آب سطحی و کم عمق را فراهم می‌کرده. تپه زاغه در فاصله نه چندان دور از این آبراه‌ها قرار دارد و انتخاب مکانان به روشنی تابع دسترسی آسان به آب بوده است. آب شرب یا چشمه‌ها آب‌های سطحی و ذخیره‌سازی در آنجا وجود داشته که برای تامین آب شرب ساکنان زاغه به احتمال زیاد از ترکیبی از چشمه، ذخیره آب در ظروف سفالی استفاده می‌کردند. در کاوش‌ها هیچ گونه چاه، کانال زیرزمینی یا سازه شبیه قنات شناسایی نشده است. البته این موضوع با خدمت محوطه سازگار است، زیرا فناوری قنات دست کم به هزاره نخاسته بیش از میلاد تعلق دارد. کشاورزی در تپه زاغه بر پایه آبیاری طبیعی یا دیمی استوار بوده، نه آبیاری مهندسی شده، و مهمترین در واقع پیچیدگی اون این استش که ما با اونجا با کشت غلاتی مانند گندم و جو روبرو هستیم که عمدتاً متکی بر بارش‌های فصلی بوده، اما دمکاری به صورت ساده انجام نمی شده، بلکه زمین هایی که شیب کمی داشتن و نزدیک به مسیل ها بودن انتخاب می شده و دیم در اونجا انجام می شده. یکی از محتمل ترین روش هم هدایت طبیعی آبهای سیلاب ها زمین های زراعی بوده که بدون ایجاد کانال دائمی انجام می گرفته. استفاده از رطوبت باقی مونده خاک رو ازش استفاده می کردن که در زمین هایی که پس از سیلاب یا بارش رطوبت خود را برای مدت طولانی حفظ کردن
و اینو کشاورزان مورد استفاده قرار میدن. شواهد گیاهشناسی و ابزارشناسی مؤید وجود نظام کشاورزی پایدار در زاغ است. ابزارهای سنگی مرتبط با درو، بقایای دانه‌های اهلی شده، وجود انبارهای ذخیره غله نشان می‌دهد که تولید کشاورزی از سطح معیشتی ساده فراتر رفته و نیازمند برنامه‌ریزی فصلی و مدیریت منابع آب بوده است. این مدیریت نه از طریق سازه‌های مهندسی بلکه از راه دانش بومی، از چرخه‌های بارش، سیلاب، خاک انجام می‌شده است. نظام تامین آب در تبلیغ زاغه از نظر ساختار با محوطه‌های همدوره خود در دشت قزوین مانند چشم علی، قبرستان، سگزآباد همخوانی دارد و در هیچ یک از این محوطه‌های در 1006 پیش از میلاد شواهدی از کانالکشی یا آبیاری مصنوعی پیچیده مشاهده نمی‌شود. این هم نشان می‌دهد که تحول به سوی سامان‌های آبیاری مهندسی شده پدیده متأخرتر در تاریخ فلات ایران به شمار می رود. اما در مورد اقتصاد و معیشت مردم، کشاورزی در واقع یکی از بنیادی ترین شواهد اقتصادی در تپه زاغ است. بقای محصولات اهلی شده و ابزارهای مرتبط با کشاورزی نشان دهنده این است که گندم و جو رو اهلی کرده بودند، ابزار برداشت رو تولید کرده بودند، خاک اطراف رو خوب شناسایی کرده بودند که بتونن که منظما از اونجا برداشت بکنن. بقایای گیاهان اهلی شده هم در محوطه تاکید میکنند که کشاورزی نه فقط برای مصرف روزمره بلکه برای ذخیره و مدیریت منابع غذایی انجام میشده است. در کنار کشاورزی دامداری هم نقش اساسی در معیشت مردم زاغه داشته است. مطالعات روی بقایای جانوری مثلا استخوان‌ها نشان دادند که گوسفند و بز اهلی و شاید بز وحشی به صورت عمده پرورش می‌یافته. بقایای گاو، آهو، خوک و سگ نیز یافت شده که نشان دهنده ترکیب دامداری و شکار در اقتصاد برخی فصل‌ها بوده است. دام‌ها نقش چندگانه‌ای داشتند، از گوشت و شیر تا پوست و شاید نیرو کار در کشاورزی و کاربردهای دیگه. این الگوی ترکیبی کشاورزی و دامداری یکی از شاخص‌های جوامع پیش‌تمدن در فلات ایران به شمار می‌رود. اگرچه کشاورزی و دامداری بخش اصلی معیشت را تشکیل می‌داده، اما شواهدی از شکار نیز دیده می‌شود. بقایای استخوان‌های وحشی مانند غزال در کنار ابزارهای استخوانی و سنگی نشان می‌دهد که شکار به عنوان منبع مکمل غذایی وجود داشته. البته این شیوه در بسیاری از جامعه‌های ابتدایی کشاورزی نیز وجود داشته که تکمیل منابع پروتئینی و مواد عالی را شکل می‌داده. یکی از مهمترین در واقع یافته‌های باستانشناسی زاغه مجموعه از توکن‌های سفالی کوچک است که این توکن‌ها برای ثبت، شمارش، مدیریت محصولات به کار می‌رفته و پژوهش‌های تخصصی نشان دادند که این توکن‌ها می‌توانسته به منظور ثبت و تخصیص سهمیه‌ها یا ذخیره محصولات مورد استفاده قرار گیرند، به گونه‌ای که پس از برداشت محصول و جداسازی سهم خانواده‌ها یا گروه‌ها توکن‌های مرتبط با آنها هست یا بایگانی شود. علاوه بر کشاورزی دامداری، شواهدی از سفالگری هم در اونجا هست که ساخت اشیاء هنری و پیکرک‌ها، ابزارهای تزئینی و کارگاه‌های ساخت صنعتی کوچک نیز در تپه زاغه وجود داشته. این شواهد نشان می‌دهد که اقتصاد زاغه فقط معیشتی نبوده بلکه در تولید صنایع دستی، مبادله اقلام فرهنگی، اقتصادی نیز در جریان بود. اما در مورد مسیرهای تجاری اینها چه در داخل و چه در خارج ایران باید اشاره بکنیم که از طریق یک راهی بود که اینها رو به فلات مرکزی و شمال غربی ایران میرسون که سفالها، ابزارهای سنگی در زاغه مشابه نمونه‌های یافته شده در تپه سار دامغان، تل بکن و چشم علی هستند. این شباهت نشان میداد که زاغه در شبکه مبادلات فلات مرکزی و شمال ایران
فعال بوده. یه ارتباط هم با جنوب فلات ایران داشتن که مواد معدنی و سفالهای مشخصی که با تکنیک‌های متفاوت ساخته شده اند حاکی از مبادله با مناطق کوهستان‌های جنوب و فلات و دشت‌های مرکزی ایران باشه. این ارتباط می‌توانست شامل تبادل غلات، محصولات دامی، ابزارهای سنگی و سفال باشه. مسیرهای تجاری فراتر از ایران ارتباط با خاور نزدیک بین‌النهرین رو داشتن. برخی توکن‌های سفالی و شکل‌واره‌های خاص زاغه شباهت‌های به نمونه‌های سنت‌های اروک و جوامع نوسنگی مسنگی شمال بین‌النهرین دارند. این هم نشان می‌دهد که زاغه می‌توانسته به شبکه تبادل فرهنگی اقتصادی اولیه در خاور نزدیک متصل باشد. یکی دیگر از مسائل اینا تبادل مواد اولیه و ابزار بود. فلزات اولیه مسی یا سنگ‌های معدنی خاص و ابزارهای ساخته شده از سنگ‌های غیر محلی نشان دهنده مبادله محدود مواد اولیه با مناطق دوردست است. این مسیرها احتمالاً به شکل مسیرهای زمینی و دره‌های ارتباطی میان فلات ایران و بین‌النهرین بوده است. خلاصه اینکه زاغه یک مرکز اقتصادی محلی با کشاورزی و دامداری پیشرفته بوده است. با وجود آن که عمده فعالیت‌ها در سطح محلی و منطقه‌ای بوده، شواهدی از اتصال به شبکه‌های مبادله گسترده در شمال ایران و خاور نزدیک وجود دارد. مسیرهای اصلی احتمالاً دشت قزوین به دامنه‌های البرز، دشت‌های مرکزی و از آنجا به بین‌النهرین و شمال خاور نزدیک امتداد می‌یافته. ابزارها و اشیاء وارداتی، توکن‌ها و سبک‌های سفالگری گواهی بر وجود تجارت و تبادل فرهنگی و اقتصاد اولیه است. اما در مورد معماری تپه زاغه، بناهای تپه زاغه عمدتاً با خشت دستا ساخته شدند، زیرا منابع سنگی در منطقه اندک بودند. بدین ترتیب ساختارهای معماری بر اساس مسائل خاکی بوده که با نی یا کا مخلوط می‌شده و پس از شکل‌دهی در محل خشک می‌شدند. این خشت‌ها اغلب پیش از خشک شدن با سوراخ‌های دستی همراه بودند تا حمل آنها آسان‌تر شود و در سازه‌ها به عنوان دستگیر عمل بکنند. کاوش‌ها در تپه زاغه نشان می‌دهد که سکونتگاه دارای چندین واحد مسکونی مجزا بوده که در کف سکونتگاه پراکنده یا پشت به دیوار قرار داشتند. پلن این خانه‌ها غالباً چارگوش بوده و با دیوارهای خشتچین از هم جدا می‌شدند. همه خانه‌ها دارای در اصلی به سمت مسیرها یا فضاهای باز میانی بودند که عبور و مرور ساکنان را تسهیل می‌کرده و نشانه ابتدایی از نوعی نظم فضایی و پیوند میان فضاها بوده. در برخی از این فضاهای مسکونی آتشدان یا اجاق برای پخت و پز و انبارهای سفالی برای ذخیره غذا و آب یافت شده که نماینگر فعالیت‌های روزمره معیشتی ساکنان است. معماری خانه‌ها در زاغه چند منظوره بوده. بخشی از بنا برای طبخ غذا، بخشی برای خواب و زندگی روزانه، بخشی برای ذخیره سازی منابع غذایی کاربرد داشته. این الگوی فضاهای چند منظوره از ویژگی‌های استاندارد جوامع کشاورز دامپرور پیش از تاریخ است. در این حال کاوش‌ها همچنان نشان دادند که احتمالاً فضاهای مشاع عمومی نیز در محوطه وجود داشتند که برای گرد همایی‌ها، مراسم یا فعالیت‌های اجتماعی مورد استفاده قرار می‌گرفتند. این فضاها غالباً در نزدیکی ساختمان‌های مسکونی یا در قسمت‌هایی که نسباً همگانی باز بودند قرار می‌گرفتند. یکی از مهمترین سازه‌های در واقع معماری در تپه زاغه همونطور که در تصویر مشاهده می‌کنید ساختمان است که امروزه به ساختمان نقاشی شده مشهور است و از آن به عنوان فضا یا معبد یا مکان تجمع اجتماعی یاد می‌کنند که این بنا از طریق بررسی دیوارهای داخلی آن شناسایی شده که با نقوش هندسی رنگی تزیین شده و نشانه از اهمیت نمادین آیینی یا جمعی در آن محوطه بوده است. وجود این فضا جدا از خانه‌های مسکونی نشان می‌دهد که در زاغه تفکیک در واقع کارکردهای اجتماعی فرهنگی فراتر از زندگی روزمره وجود داشته. اگرچه تپه زاغه شهر کلاسیک با شبکه قیامتبندی پیچیده نداشته، اما الگوی سکونت آن حاکی از نوعی نظم ابتدایی در برنامه‌ریزی مکانی است. خانه‌ها غالباً در پشت سر هم
یا در ردیف‌های غیر منظم قرار گرفته که مسیرهای میان فضایی میان آنها ایجاد می‌کرده است. این الگو نشان می‌دهد که ساکنان زاغه نه فقط به صورت پراکنده ساکن نبودند، بلکه نوعی نظم اجتماعی در شکل‌گیری بافت مسکونی وجود داشته. می‌توان گفت این نوع پراکندگی کنترل شده نخستین مراحل شهری شدن تدریجی در فلات مرکزی ایران را نشان می‌دهد، هرچند هنوز به شهرسازی پیشرفته نرسیده است. کاوش‌های بعدی در دهه‌های اخیر از جمله فصل‌های جدید حفاری دانشگاه تهران نشان دادند که در برخی از لایه‌ها آثار لایه‌های رنگ‌آمیز گچی روی کف و دیوارها دیده شده که احتمالاً به تزیینات داخلی یا سطوح کاربردی مربوطه مرتبط هستند. این رنگ‌ها شامل سایه‌های قرمز، زرد و سفید بوده و نشان می‌دهد که افرادی که در زاغه میزیسته‌اند به زیباسازی فضایی و نمادین اهمیت می‌دادند. اما در مورد نوع تدفین در تپه زاغه، کاوش‌های باستانشناسی نشان می‌دهد که تدفین‌ها در زاغه عمدتاً به دو شکل اصلی بوده. یکی تدفین در سطح زمین با گودال‌های کم عمق بوده که اجساد رو در گودال‌های کوچک خاکی یا گودال‌های کندومانند قرار می‌دادند. گاهی از خاک نرم یا لایه‌ای از رس برای پوشاندن اجساد استفاده می‌کردند. این روش ساده‌تر و متداول‌تر در گروه‌های کشاورز و دامپرور اولیه بوده است. یک نوع تدفین هم در کنار یا داخل بناهای مسکونی بوده که برخی تدفین‌ها در زیر کف خانه‌ها یا در مجاورت دیوارها انجام می‌شد. این کار احتمالاً نمادی از پیوند زندگی روزمره و ارج نهادن به نیاکان بوده است و نشان می‌دهد که فضای خانه نه تنها مسکونی بلکه نمادین و آیینی بوده. در حالت تدفین باید اشاره بکنیم که اجساد به صورت خمیده یا جمع شده قرار داده می شدن که شیوه رایج در جوامع نوسنگی ایران و خاور نزدیکه. هیچ شواهدی از کوره‌سوزی یا دفن در قبرستان‌های عمومی در قبرهای عمودی عمیق یافت نشده است. در برخی تدفین‌ها اجساد با اشیاء همراه مثل ظروف سفالی کوچک یا ابزارهای سنگی همراه شدند که بیانگر ایده اعتقادی به زندگی پس از مرگ با ارزش اجتماعی فرد بوده است. کودکان و نوزادان اغلب در مجاورت بزرگسالان یا در ظرف‌های سفالی به شکل نمادین دفن شدند. برخی از پیکرک‌های کوچک مانند مادر کودک ممکن است نمادی از توجه به مرگ کودکان نوزادان با آیین‌های خاص مرتبط با تولد مرگ در جامعه زاغه بوده باشد. تدفین در کنار خانه یا در محدوده سکونتگاه‌ها نشان دهنده پیوند اجتماعی قوی بین نیاکان و نسل‌های فعلی بوده است. همراه کردن اشیا با اجسادشان نشان می‌دهد که جامعه زاغه مفهوم مالکیت، احترام و باورهای نمادین را به مرگ و زندگی پس از آن نسبت می‌دهد. شیوه تدفین خمیده همراه با اشیا الگوی مشابه با جوامع چشمعلی، تل باقون و تپه حصار دامغان دارد که نشان دهنده شبکه فرهنگی و آیینی مشترک در فلات ایران به شمار می‌رود. اما برگردیم به ویژگی‌ها و اهمیت در واقع چیزایی که ویژگی‌های مهمی که در مورد تپه زاغه میتونیم بهش اشاره بکنیم، یکیش در مورد معماری هستش به آنهای اشاره کردیم که ویژه‌ای در اینجا هستش. نظم فضایی در سکونتگاه‌ها و ترکیب فضاهای مسکونی و عمومی نشان دهنده از یک جامعه نسبتاً پیچیده است. پیکر مادر و کودک که بهش اشاره کردیم در حال حاضر در موزه ایران نگهداری می شود. یکی از شاخص‌ها و شاخص‌ترین یافته‌ها و ممتازترین چیزهایی است که در تپه زاغه به دست آمد. شیوه تدفین‌ها در تپه زاغه نیز یکی از ویژگی‌های هستش و قرار دادن کودکان و نوزادان در ظروف سفالی. اقتصاد و معیشتشون بر اساس
توضیح دادیم که دامپروری و کشاورزی و تولیدات محلی و صنایع دستی و هنری و اینها و اون ابزارهاشون، سفالهاشون، مواد معدنی که وارد میکردن، چه از خارج از محوطه خودشون چه از محوطه اطراف خودشون، همه نشون دهنده یک سازمان نسبتاً پیچیده اجتماعی در تپه زاغه داره. نقاشی های دیواری اینها نشون میده که مردمان تپه زاغه به زیباسازی فضا و معنا بخشیدن به محیط زندگی اهمیت میدادن. پیکرک ها و اشیای تزئینی مانند مهره ها و اشیای در واقع کوچکی که در اون منطقه به دست اومده و سفال ها همه نشانه از نمادگرایی آیین ها و هویت فرهنگی جامعه است. در واقع زاغه به عنوان یک مرکز مبادله منطقه‌ای عمل می‌کرده و مسیرهای ارتباطی با تپه‌حصار دامغان، تل باکون، چشم اهلی و مناطق شمالی و خاور نزدیک داشته است. مبادله کالاهاش شامل محصولات کشاورزی، ابزار سنگی، سفال و مواد معدنی بوده که همه اینها در مجموع زاغه را به یکی از مهمترین نمونه‌های سکونتگاه پیش از تاریخی با ارزش علمی، فرهنگی و نمادین در ایران تبدیل کرد. اما در مورد چند تا منبع رو برای مطالعه بیشتر برای علاقمندان هست. یکی در واقع در لایه نگاری تپه زاگرس هست، دوره ما قبل تاریخ هستش که کار گروهی هستش، 4 نفر این رو تهیه کردن. یک کتابی هستش در مورد مطالعه باستانشناسی توکن‌های تپه زاغه قزوین هستش که آقای دکتر حسن فاضلی نشلی نوشته. یک بررسی در واقع تجزیه و تحلیل شیمیایی یافته‌های تپه زاغه و خاک‌های اون منطقه هستش که این هم باز کار گروهی هستش. کتابی است در واقع اون پیکرک ها و مجسمه هایی که از انیمال ها در اونجا به دست اومده، این هم آقای اسکرپور نوشته. بعد یک گزارش در واقع در مورد اون ساختمون منقوشه که کار آقای دکتر عزت الله نگهبان هستش. بعد یک کتاب هندبوک بالا آکسفورد در مورد پیکرک های انسانی که در تپه زاغه پیدا شده بهش اشاره داره. باز یک کار گروهی بین آقای دکتر حسن فاضلی نشلی و خانم نیلوفر مژگانی هستش در مورد در واقع توکن‌های و شیوه های شمارش و یافته های اداری تپه زاغه هستش. آقای دکتر صادق ملک شهمیرزادی مقاله داره در مورد تپه زاغه و سفالهاش و ساختار اجتماعیش. باز آقای دکتر ملک شهمیرزادی تحلیل خانه ها و ساخت و ساز در زاغه رو داره. باز آقای دکتر ملک شهمیرزادی بررسی خانه های خصوصی و فضای سکونتی در تپه زاغه رو داره. مقاله هستش در مجله باستانشناسی در رابطه با تجزیه و تحلیل یافته های فلزی در اونجا تپه زاغه است. کتاب باستانشناسی دشت قزوین از 1600 تا 1000 اول قبل از میلاد کار آقای دکتر حسن فاضلی نشلی هستش. گاهنگاری محوطه بیش از تاریخی زاغه در دشت قزوین هستش که کار گروهی هستش. تجزیه عناصر خاک باستانی دوره مستنگ تپه زاغه هستش، برای باز این در مجله پژوهش‌های باستانشناسی چاپ شده. بافت روستایی پیش از تاریخ زاغه هستش که آقای دکتر صادق ملکزاده شهمیرزادی نوشته، از منابع مهمی در مورد اونجاست. بررسی باستانشناختی سامانه حسابداری در جوامع انسانی پیش از تاریخ دشت قزوین، مورد مطالعاتش تپه زاغه هستش، این هم کار گروهیه. مجموعه گزارش‌های کاوش‌های باستانشناسی استان قزوین هستش که کاری است که دانشگاه تهران انجام داده. آسیب شناسی بناها، بافت‌ها و محوطه‌های تاریخی هستش که اشاره به آسیب شناسی تپه زاغه هم داره درش. بررسی و مقایسه عناصر معدنی استخوان‌های باستان
در بخش‌های مختلف اسکلت بدن انسانی که نمونه موردیش تپه زاغه هستش. آسیب شناسی محوطه‌های بیش از تاریخ تپه زاغه هستش. این هم کار گروهیه. گزارش مقدماتی مطالعات گیاهشناسی در تپه زاغه است، کار گروهی هستش، همون موردی که اشاره کردم، خانم مشکور بهش اشاره کرده، و منابع دیگری که دیگه فرصت نیست بیش از این معرفی بکنیم. به هر حال از توجه شما بسیار بسیار سپاسگزار و ممنون هستم. به امید دیدار شما در جلسه آتی که ما در مورد تورنگ تپه صحبت خواهیم کرد. خیلی ممنون.